سرخط خبرها. ورود ویروس جدید کرونا به بریتانیا، آمار مبتلایان گوی سبقت را از شیوع سارس در سال 2003 رو بود. پایان پیوند 47 ساله، بریتانیا امشب از اتحادیه اروپا خارج می شود. شمارش معکوس برای برگزیت، مخالفانش سوگوارند، موافقان جشن را آغاز کردند. ادامه درگیری در ادلب به رغم توافق آنکارا با ایران و روسیه. رئیس جمهوری ترکیه دولت سوریه را به اقدام نظامی تهدید کرد. و مهریه، سنتی که در بریتانیا هم طرفدارانی دارد. سلام به این بخش خبر، خوش آمدید. شماره کشته شدگان و مبتلایان به ویروس کرونا به سرعت در حال بالا رفتن است. تاکنون حدود 10,000 مورد ابتلا به بیماری و دست کم 213 مورد مرگ گزارش شده. ایران اعلام کرده برای خارج کردن ده ها ایرانی از ووهان چین تلاش میکند. یک مقام بهداشتی بریتانیا هم ساعتی پیش از دو مورد ابتلا به ویروس کرونا در این کشور خبر داده. این دو مورد اولین موارد ابتلا به این ویروس هستند که در بریتانیا گزارش میشود. شیدا هوشمندی گزارش میدهد، با این هشدار که تصاویر گزارش ممکنه برای بعضی از بیننده ها ناراحت کننده باشه. جنازه یک مرد سال خورده، ماسک بر صورت، کیسه خرید در دست، در پیاده روی خیابانی اصلی در ووهان در شرق چین، مرکز شیوع ویروس. حتی نیروهای امداد اورژانس هم از نزدیک شدن به جنازه هراس دارند. ترس از ویروس مرگبار کرونا حالا از خودش هم خطرناکتر شده. اینجا شهری دیگر در چین است. ویدیو را بی بی سی نمیتواند تایید کند، اما به نظر میرسد اینجا مردم از ترس ویروس کرونا در خانه یک خانواده را پلم میکنند. ویروس جدید از خانواده کرونا به سرعت در حال پخش شدن است. نرخ ابتلا به بیماری حالا حدود 20% است. نرخ مرگ و میر بیش از اینها. سازمان جهانی بهداشت پیشتر نرخ مرگ و میر در اثر ابتلا به این ویروس را 2% برآورد کرده بود. موارد ابتلا حالا در 18 کشور غیر از چین اعلام شده. دو مورد در بریتانیا که امروز اعلام شد. هر دو نفر از یک خانواده بودند. نخستین مورد انتقال ویروس از انسان به انسان در امریکا هم دیروز اعلام شد. امروز مراکز بهداشتی ایالت ایلینوی دومین مورد ابتلا به ویروس کرونا را تایید می‌کنند. من می‌خوام تأکید کنم که خطر ابتلا هنوز پایین است. مورد دوم ابتلا همسر اولین مبتلا در ایالت ایلینوی است. زن 60 ساله که دو هفته پیش از ووهان چین به ایلینوی آمده. شیوع ویروس کرونا جدای از ابعاد انسانی تکان دهنده تأثیرات مخرب اقتصادی هم داشته. مرزها بسته و پروازها لغو شدند. چین بزرگترین کارخانه جهان حالا خلوت‌تر از همیشه است. ما امیدواریم که این آثار منفی موقتی باشند و وقتی تهدید ویروس کرونا از بین برود همه چیز به حالت عادی برگردد. مردم باز هم کار را آغاز کنند و خسارت ها را جبران کنند. شرکت های بزرگی مانند گوگل، استارباکس و تسلا فعالیت خود را در چین معلق کردند. دولت ها در تلاش هستند شهروندان خود را از چین خارج کنند. کشورهایی مانند استرالیا، سنگاپور، نیوزلند، فرانسه و کره جنوبی با هواپیماهای ویژه شهروندان خود را خارج می کنند. شهروندان بریتانیایی هم امروز به کشورشان برمیگردند و در این بیمارستان برای دو هفته قرنطینه میشوند. وزیر بهداشت ایران هم میگوید بیش از 70 دانشجوی ایرانی مقیم ووهان چین به زودی به ایران برمیگردند.
با همکاری وزارت خارجه بیش از 70 دانشجو ایرانی در ووهان در روزهای آینده به کشور باز می‌گردند و 2 هفته تحت نظر و مراقبت‌های کامل خواهند بود. وزیر بهداشت در توییتی دیگر اعلام کرده که وزارت بهداشت از معاون اول رئیس جمهوری و وزارت خارجه خواسته که از ورود هر گونه مسافر از مبدأ چین به هر طریقی جلوگیری شود. سفارت ایران در چین هم در توییتر خود فرمی را منتشر کرده و از شهروندان ایرانی خواسته که با تکمیل فرم اطلاعات خود را در اختیار سفارت بگذارند. شمار مبتلایان حالا از موارد ابتلا به ویروس سارس هم گذشته. سازمان بهداشت جهانی میگوید این یک وضعیت اضطراری است، یک اپیدمی جهانی. نه به خاطر آنچه در چین در حال روی دادن است، که به خاطر آنچه در نقاط دیگر جهان در حال وقوع است. مهمترین نگرانی ما شیوع ویروس در کشورهایی است که نظام بهداشتی ضعیفی دارند و آمادگی لازم برای مقابله با این ویروس را ندارند. ترس از ویروس مرگبار کرونا همراه با خودش در جهان پخش شده. 99% مبتلایان در چین هستند. سازمان‌های بین‌المللی و بنگاه‌های تجاری فقط امیدوارند که چین بتواند این اپیدمی را در خاک خود متوقف کند. شیدا هوشمندی، بی بی سی. محمد کاظم عطاری، پزشک و محقق دانشگاه جورج واشنگتن، در مورد معنای اعلام وضعیت اضطراری از طرف سازمان بهداشت جهانی توضیح داد. اصولاً وضعیت اضطراری توسط سازمان بهداشت جهانی به معنای این هست که اپیدمی و همه‌گیری یک بیماری در واقع در حال گسترش هست و هیچ کشوری در امان نیست. با توجه به این وضعیت اضطراری 4 دسته از در واقع دستجاتی که وجود دارن باید آمادگی کامل برای مقابله با همه‌گیری داشته باشن. یکی حکومت‌ها هستند و سیستم بهداشتی رسمی کشورها، دیگه سیستم بهداشتی و کسانی که خط مقدم درمان هستند مثل پزشکان که چه وظایفی دارن و کی باید مراجعین رو ارجاع بدن به این سیستم، دیگه مردم عادی هستن که باید به چه شکل با این مقابله بکنن و آمادگی داشته باشن، و دسته 4 هم افرادی که در معرض خطر هستن و بیماری‌های زمینه‌ای دارن. ما طی سال‌های گذشته حدود 6 مورد وضعیت اضطراری در توسط سازمان بهداشت جهانی رو شاهد بودیم در مورد ویروس ابولا، سارس، و حالا هم در مورد این ویروس که به شدت در حال گسترش هست، سرعتش خیلی زیاد از سرعت گسترشش و در واقع هیچ کشوری در امان نیست. سازمان بهداشت جهانی نگرانیش از کشورهایی هست که یا سیستم بهداشتی درمانی ضعیفی دارن و یا اینکه سیستم بهداشتی درمانیشون ضعیف نیست اما مجموعه سیستم آمادگی برخورد با اون نداره، یعنی سیستم اطلاع رسانی خوبی ندارن، آگاهی رسانیشون خوب نیست و در واقع اون شبکه و سیستم کافی و آمادگی برای برخورد با این رو ندارن که شاید کشور ما هم جزء این مجموعه باشه. الان چالش هایی که برای این مهار این ویروس وجود داره چیه؟ مهمترینش یکی همین که ارجاع بیماران، چه بیمارانی باید ارجاع بشن به این سیستم و در واقع اسکرینینگ و غربالگری بشن، دیگه داشتن امکانات لازم برای تشخیص هست، و سوم اطلاع رسانی. اطلاع رسانی خیلی خیلی مهم هست در یک معضل بهداشتی و اپیدمی و همه‌گیری. اطلاع رسانی سریع، به موقع، دقیق و قابل اعتماد، اینا فاکتورهایی هست که کمک میکنه به اینکه مردم هم همکاری داشته باشن برای این مورد. مثلا اگه ما مثال بزنیم در مورد ایران، ما یکی 2 روز میبینیم در شبکه‌های اجتماعی عکس‌های دست به دست میشه، خبرهای دست به دست میشه، بعد سیستم بهداشتی درمانی با تأخیر میاد اینها رو اعلام میکنه. من اینجا میخوام بگم که در واقع اطلاع رسانی میتونه یک چالش بزرگی باشه در این مورد، و هم که دیدیم چین اگر تونسته کنترل بکنه تا حد این بیماری رو در مرزهای خودش، به دلیل اون اطلاع رسانی بوده که تا حالا انجام شده و سازمان بهداشت جهانی هم اون رو کافی دونسته. دکتر محمد کاظم عطاری بود، پزشک و محقق دانشگاه جورج واشنگتن. در تاجیکستان ستاد ویژه برای جلوگیری از احتمال ورود ویروس کرونا به این کشور تأسیس کرده. در همه 27 گذرگاه مرزی و فرودگاه بین‌المللی تیم‌های پزشکی شبانه روزی فعالیت می‌کنند. تاجیکستان واردات مواد غذایی را از چین متوقف کرده. همزمان وزارت خارجه تاجیکستان گفته هیچ کدام از دانشجویان تاجیک که در شهر ووهان چین تحصیل می‌کنند به این ویروس آلوده نشدند. خبرنگار ما
سهراب ضیا از شهر دوشنبه گزارش می‌دهد. فرودگاه دوشنبه، دروازه ورودی برای بسیاری از مسافران خارجی که به تاجیکستان می‌آیند. در مقایسه با دو هفته پیش، اکنون وضعیت در اینجا مانند فرودگاه‌های شهرهای دیگری جهان کمی متفاوت به نظر می‌رسد. پزشکان و اتاق‌های مجهز و وسایل و تجهیزات ضروری برای معاینه مسافران بیشتر به چشم می‌خورد. از 10 روز پیش تمام پروازهای مستقیم میان شهر دوشنبه و جمهوری مردمی چین کاملا لغو شده و هنوز معلوم نیست که آنها کی از سر گرفته خواهند شد. همچنین به خاطر جلوگیری از ورود ویروس کرونا چینی به قلمرو تاجیکستان، اینجا در فرودگاه شهر دوشنبه اقدامات جدی بهداشتی روی دست گرفته شده. مسافران همه پروازهای خارجی را پیش از همه پزشکان و پرستاران استقبال میگیرند. چون این تیم های پزشکی در فرودگاه های بین المللی دوشنبه و خوجند به صورت شبانه روزی فعالیت میکنند. توسط دستگاه های مخصوص حرارت بدن آنها سنجیده میشود و خصوصا آن شهروندانی که از جمهوری مردمی چین به کشور ما وارد میگردند، آنها در مدت 14 روز مینبعد تحت نظارت طبیبان در محل ها قرار داده میشوند و در مورد آشکار گردیدن یگان نشانه یا که علامت این بیماری فورا آنها به بیمارخانه های مخصوص گردانده شده انتقال داده میشوند و تحت معاینه و تابوت مینبعد قرار داده میشوند. اینجا بیمارستان بیماری های عفونی شهر دوشنبه است. این اتاق ها برای درمان مبتلایان ویروس کرونا آماده شدند. در دو بیمارستان دیگر شهر نیز چنین آمادگی ها در جریان است. داشتن بیش از 400 کیلومتر مرز مشترک با چین و حضور هزارها کارگر و متخصص چینی در تاجیکستان نگرانی ها را از احتمال ورود این ویروس به کشور افزایش داده. اگرچه مقامات بهداشتی تاجیکستان میگویند تا حالا هیچ فردی را با نشانه های آلودگی به ویروس کرونا شناسایی نکردند. تنها اون شهروندان جمهوری مردمی چین که در شرکت و کارخانه های مشترک تاجیکستان چینی فعالیت می نمایند پس از تجلیل سال نو برگشته سودان و در حجره های مخصوص گردانده شده مدت 14 روز تحت معاینه طبیبان قرار می گیرند و در مورد یگان نشانه این بیماری سر نزدن با کار معمولی سفربر کرده می شوند. در حالی که ده ها کشور اتباعشان را از شهری ووهان چین به خانه برمیگردانند، وزارت خارجه تاجیکستان گفته که بازگشت حدود 50 دانشجوی تاجیک به کشور را در حال حاضر ضروری نمی‌داند. برخی از این دانشجویان در شبکه‌های اجتماعی خواهان کمک مقامات تاجیک برای انتقال آنها از چین به کشورشان شده بودند. سهراب ضیا، بی بی سی، دوشنبه. نیمه شب امشب به وقت بروکسل بریتانیا رسماً پس از نزدیک به نیم قرن عضویت از اتحادیه اروپا خارج می شود. سران سه نهاد بزرگ این اتحادیه در نامه امروز را روزی احساسی خواندند و از خدمات بریتانیایی ها به این اتحادیه قدردانی کردند. مخالفان برکسیت در اسکاتلند قرار است با روشن کردن شمع ناراحتیشان را ابراز کنند. از طرف دیگر طرفداران برکسیت می خواهند با جمع شدن در میدان پارلمان در مرکز لندن این روز را جشن بگیرند. خبرنگارمون بهرنگ تاجرین از میدان پارلمان در مرکز لندن با ماست. بهرنگ، بهمون بگو اونجا الان چه میگذره. ناجی، از چند ساعت پیش یه سری از طرفداران برگزیت دارن کم کم اینجا جمع میشن. خیلی هاشون پرچم بریتانیا دستشونه، بعضی هاشون پرچم آمریکا دستشونه و پلاکارت های مختلفی به دست دارن. یکی نوشته بود بوریس نخست وزیر ماست، احتمالا بوریس نخست وزیر هم هست، بوریس جانسون نخست وزیر جدید بریتانیا. ولی به هر حال در کنار این گرد همایی درست داره جایی اتفاق میفته که یکی از توریستی ترین مناطق لندنه و خیلی از این توریست هایی که میان رد میشن با چشمای باز و براشون عجیبه که اینجا چه اتفاقی داره میفته. چند نفری هم از ما در مورد سخنرانی ناجل فراش پرسیدن که چه ساعتی اتفاق میفته و اینها. حالا ناجل فراج رهبر حزب برگزیت قرار امشب حدود ساعت 9 شب لندن در واقع اینجا سخنرانی کنه در جمع طرفداران برگزیت. به هر حال اون کسی که نامش به برگزیت گره خورده، یک انگشت شماری هم از
مخالفان برگزیت رو دیدیم، ولی خیلی هاشون امروز تصمیم گرفتن حداقل از این منطقه دور بمونن و حالا ناراحتی خودشون رو جای دیگه شاید شخصی ابراز کنن. نکته اساسی اینه که 3.5 سال بعد از اون همه پرسی مشهوری که به خروج نهایتاً تا چند ساعت دیگه به خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا منجر میشه، همچنان این کشور کشوری که نصف نصفه، نصفش طرفدار موندن در اتحادیه اروپا، نصفش مخالف. حالا یکی دو سه درصد این رأیش بالا رفته، 2-3% رأی اون پایین اومده، ولی در نهایت در دوپارگی مردم بریتانیا تغییر خاصی اتفاق نیفتاده. امشب قراره که چه چیزی تغییر بکنه بهرنگ؟ امشب نماینده های بریتانیا در پارلمان اروپا شغلشون از دست میدن، پرچمای بریتانیا رو در واقع از نهادهای اتحادیه اروپا پایین میارن و اسم بریتانیا رو از خیلی از لیستا در چه سایت خود اتحادیه اروپا چه سایت های دیگه حذف میکنن. ولی اتفاقاتی که امشب میفته بیشتر نمادینه، به خاطر اینکه از نظر اقتصادی و عرض کنم اجتماعی تقریبا بریتانیا تا آخر سال 2020 یعنی برای 11 ماه دیگه حتما درست مثل اینکه عضو اتحادیه اروپا باشه باقی میمونه. این آزادی جابجایی افراد همچنان سر جاش میمونه، بریتانیا یا میتونن برن کشورهای دیگه زندگی کنن، مردم کشورهای دیگه اتحادیه اروپا میتونن بیان اینجا مهاجرت کنن و کار کنن و الی آخر. همین داستان ما در مورد در واقع داد و ستد و بازرگانی هم داریم که دو طرف همچنان بدون عوارض، بدون کاغذبازی چندانی میتونن کالا و خدمات صادر رو وارد کنن. سکه یادبود برگزیت قرار از امروز در واقع وارد بانک‌ها و چرخه پولی بشه. ولی از خیلی جهات اتفاقای اصلی در واقع 11 ماه دیگه اول ژانویه 2021 اتفاق میفته، موقعی که بریتانیا میخواد تا اون موقع به یک تصمیمی، به یک چارچوبی درباره روابط آیندهش با اتحادیه اروپا برسه. تصمیمای سخت تازه مال این 11 ماه آینده است. متشکرم از تو بهرنگ تاجرین از میدان پارلمان در مرکز لندن. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. با وجود تلاش‌های بین‌المللی، آمار مبتلایان به ویروس جدید کرونا به نزدیک 10,000 نفر رسید. دست کم 213 نفر جان خود را از دست دادند. امشب بریتانیا پس از 47 سال از اتحادیه اروپا خارج می‌شود. طرفداران برگزیت جشن جدایی را پیشاپیش آغاز کردند. در پی ادامه یافتن درگیری‌های نظامی در ادلب، رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه دولت سوریه را به اقدام نظامی تهدید کرد. ترکیه می‌گوید برخلاف آتش‌بس و توافقی که با ایران و روسیه کرده، درگیری در ادلب ادامه دارد. کرملین هم گفته همچنان به آتش‌بس پایبند است. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه می‌گوید صبرش سر آمده. اگر وضعیت ادلب فوراً به حالت عادی باز نگردد، ما چاره‌ای نداریم جز اینکه دست به اقدام نظامی بزنیم. اردوغان بشار اسد را متهم می‌کند که به شکل بی‌رحمانه شهروندان سوریه را به خاک و خون کشیده و مدام ترکیه را با مهاجرت تهدید می‌کند. آنچه اردوغان را عصبانی کرده پیشروی‌های تازه ارتش سوریه است که به اینجا رسیده، شهر معرنعمان، یکی دیگر از شهرهای استان ادلب که ارتش سوریه در روز چهارشنبه موفق شد کنترل آن را به دست بگیرد. اینها سربازان ارتش سوریه هستند. این هم بازمانده‌های موزه شهر است. این تصاویر روز پنجشنبه گرفته شدند. اثری از زندگی در شهر نیست. حتی هذه اللحظه نبعد عن شبه نظامیانی که شهروند سوریه هستند میتونن تسلیم بشن و وفاداریشون رو به کشورشون اعلام کنن، یا اینکه کشته بشن یا اینکه از سوریه فرار کنن. این خیابان‌های خالی نشان می‌دهند که بسیاری از این شهروندان فرار را ترجیح دادند. به اینجا، شمال ادلب، در مسیرهایی که به مناطق تحت اشغال ترکیه منتهی می‌شوند. این مهاجران خوش شانس باشند به خاک ترکیه هم میرسند. این افراد نه فقط از ارتش سوریه فرار می کنند که اساساً در قلب ادلب و جایی که هنوز تحت کنترل شورشیان است، زندگی عادی و روزمره غیر ممکن شده.
تصاویری از این دست که هر از گاهی از ادلب منتشر می شوند همگی یک ویژگی مشترک دارند. ادلب به یک ویرانه بزرگ تبدیل شده. مخالفان می گویند که این ویرانی نتیجه بمباران بیوقفه این شهر توسط جنگنده های ارتش روسیه است. ضمن اینکه ارتش سوریه نیز به فاصله کمتر از 20 کیلومتری این شهر رسیده. مخالفان می گویند که روسها در بمباران شهر ادلب به غیر نظامیان رحم نمی کنند و حتی بیمارستان ها را نیز هدف قرار می دهند. از جمله این بیمارستان که به گفته مخالفان در روز پنجشنبه بمباران شده. من تو بیمارستان بودم که هواپیماها اومدن. من به همراه دکترها از ساختمان اومدیم بیرون که دومین حمله هم اتفاق افتاد. من فرار کردم. یه دکتر زخمی شد، بعدش هم سومین حمله اتفاق افتاد. تا وقتی که هواپیماها تو آسمون بودن بمبارون میکردن. جنگنده های روسیه بیمارستان الشامی و مناطق مسکونی نزدیکش رو در شهر اریها در حدود 11 شب بمباران کردند. وقتی ما رسیدیم چند نفر کشته و مجروح شده بودند. همین حالا هنوز یک زن و یک بچه زیر آوار هستند و ما داریم سعی میکنیم که باقی مردم رو از زیر آوار در بیاریم. اگرچه کرملین میگوید به آتش بس پایبند است، اما همانند ترکیه گروه‌های مخالف بشار اسد و برخی مدافعین حقوق بشر نه حرف روسیه را باور دارند و نه حکومت بشار اسد را. آنها در برابر ساختمان سازمان ملل در نیویورک شعار می‌دهند اسد مجرم است و از او می‌خواهند که بیمارستان‌ها را بمباران نکند. کیوان حسینی، بی بی سی. تورج اتابکی پژوهشگر ارشد در پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی در آمستردام از همین شهر با ما هستند. آقای اتابکی، بیش از همه روسیه در پی چیست به خاطر این بمباران‌هایی که می‌کنه در ادلب؟ اجازه بدید بگم که این سخنرانی که آقای اردوغان امروز داشتن در مجلس کبیر ترکیه در جمع اعضای حزب عدالت و توسعه یکی از تندترین سخنرانی هایی بود که ایشون کردند و به مسئله سوریه پرداختن در کنار مسئله قدس و مسئله لیبی و شاهد یک چرخشی شاید باشیم در قبال موضع دولت ترکیه در مورد روسیه. اشاره داشتن که جنگنده های روسیه بی وقفه ادلب رو بمباران کردن و نیروهای هوادار ایران هم از طریق زمینی پیشروی کردند، زمینه رو فراهم کردند که مردم 700 هزار نفر ایشون اشاره کردند که این منطقه رو ترک کردن، به سوی مرزهای ترکیه دارن میان و این خطر جدیه برای ترکیه که این 700 هزار نفر قراره به جمع 3 میلیون و 600 نفری آوارگان سوریه در ترکیه بپیوندن. به طور مستقیم روسیه رو متهم کردن که به اون قراردادی که ایشون آقای اردوغان و دولت ایران و دولت روسیه امضا کردن پایدار نموندن و آتش بس رو رعایت نکردن و بنابراین تمام در حقیقت اتهام ها بعد از این اتهام ها تمام در حقیقت نتیجه صحبتشون رو اگر بخوام بگم اینه که ادلب گویا از دست رفته است و باید شاهد حضور نیروهای سوریه در این منطقه باشیم که به بهای سنگین آوارگی 700 هزار شهروند سوریه منجر خواهد شد. فرمودید که این یکی از تندترین سخنرانی های آقای اردوغان هست علیه روسیه. فکر میکنید که همینقدر به همین درگیری یا تنش لفظی خلاصه بشه این موضوع؟ گمان نمی کنم، به خاطر اینکه فقط مسئله سوریه نبود امروز آقای اردوغان مطرح کردن، مسئله لیبی هم بود. وقتی اشاره کردن که یک دوجین مزدور در حقیقت روس و سوریه و سودانی دارن میرن تو لیبی از حکومت هفتر، جنرال هفتر دارن دفاع میکنن علیه حکومت قانونی فائز السراج، این به نوعی در حقیقت لبه تیغ حمله رو متوجه روسیه میکرد. میدونیم که
در صحنه لیبی روسیه و ترکیه با برگ‌های متفاوتی بازی می‌کنند. دولت روسیه از هفتر، جنرال هفتر که تقریباً دو سوم خاک لیبی رو در اختیار داره حمایت می‌کنه و دولت ترکیه از فایز سراج در طرابلس حمایت می‌کنه و اینها در برابر هم دیگه. امروز آقای اردوغان به صراحه، نه به تلوی، به صراحه و گفتش که دست کسانی که مزدوران، در حقیقت لژیونی از مزدوران سودانی و سوریهی و روسی رو بسیج کردن برای حمایت از جنرال هفتر دست خونینه و ما در برابر اینها میستیم. از این صریح‌تر من در این مدت کوتاه اشاره‌ای ندیده بودم از سوی آقای اردوغان در برابر آقای پوتین و روسیه. متشکرم از شما تورج اتابکی، پژوهشگر ارشد در پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی در آمستردام. مهریه در بسیاری از کشورها رایج است و البته بعضی شاید بگویند مهریه را کی داده و کی گرفته، اما به هر حال توافق رایج در زمان ازدواج. نیاشا میشل خبرنگار بی بی سی از جشن عروسی یک زوج بریتانیایی اهل غنا و سنت مهریه گزارش میده. این یک عروسی سنتی غنایی است. عروس وارد می شود و مراسم واقعا با شکوه است. اما اینجا غنا نیست. ما در جنوب لندن هستیم. جف و آنجلا زوج تازه هر دو بریتانیایی هستند. آنها از جمله آفریقایی تبارهایی هستند که می خواهند با برگزاری مراسم سنتی عروسی هویتشان را بیان کنند. مثل اینه نیستم که بگم هم میخوام عروسی سنتی داشته باشم و هم معمولی. و این فرهنگ مهریه را هم شامل میشود. پولی که خانواده داماد به خانواده عروس میپردازد. وقتی لیست رو به همون دادن چیزی توش نبود که منو متعجب کنه. مهریه معموله اما یه خورده هم فشار میاره. بعضی میگویند پرداخت مهریه اشتباه است، اما بعضی دیگر هم میگویند نباید به این نماد با دید منفی نگاه کرد. تالیتی نیجریه‌ای تبار است. فکر میکنم بیشتر ما بریتانیایی های آفریقایی تبار فرهنگ خودمون رو داریم. ما سوال میکنیم و همینطوری یه سنتی رو قبول نمیکنیم وقتی انجامش میدیم که برامون منطقی باشه. مهریه ممکن است زیاد باشد. ممکن است 150-200 دلار شروع بشه تا به 40,000 دلار هم برسه. ارزش قائل شدن برای زن خوبه، اما وقتی در مورد مهریه صحبت میکنیم من فکر میکنم که از مرز حقوق بشر فراتر میریم. در مورد این عروسی گرفتن مهریه تنها به خاطر انجام سنت است. به این ترتیب می‌رسیم به پایان این بخش خبر. ممنون از همراهی شما با بی بی سی فارسی.